سلام و درود خدمت همه شما در هر کجای دنیا که هستید. با 49مین برنامه آپوزیت در خدمت شما هستم. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه میشه. و اما اخبار این هفته. ابتدا اندکی رویدادهای رخ داده در غزه بررسی می شود. بعد به سراغ سخنرانی رئیس جمهور منتخب در دیدار هفته گذشته مسئولین با آقای بزرگ می رویم. بعد از آن هم برخی دیگر از سخنان آقای بزرگ در همان هفته به سمع و نظر شما می رسد و در آخر هم روند مذاکرات رو کمی بررسی می کنیم. با اینکه همیشه سعی شده در این برنامه به اخبار داخل ایران پرداخته بشه، اما این هفته یک بار دیگه به یکی از اخبار خارج از ایران پرداخته میشه، چون این خبر یه جورایی به داخل ایران هم مربوط میشه و اون خبر مربوط به جنگ غزه و اسرائیل است. با اطلاعاتی که پهپادهای ابابیل جمع‌آوری کرده اند، دشمن صهیونیستی را در عملیات موشکی خود غافلگیر خواهیم کرد. نیروهای مقاومت امروز اعلام کردند برای اولین بار چند مأموریت ویژه رو با استفاده از هواپیماهای بدون سرنشین در عمق سرزمین‌های اشغالی انجام دادند. آخ. واقعا این مقاومت بیچاره کرده دشمن صهیونیستی رو با این پهپادهای ابابیل که اندازه یه هواپیمای کنترلی خونگی هستن و اون موشکاش هم به زحمت میتونه چرخ یه دونه جیپو پنچر کنه. صهیونیست‌ها هم با تایید این مأموریت‌ها مدعی شدن یکی از این پهپادها رو که بر فراز وزارت جنگ این رژیم در حال پرواز بود شکار کردند. تازه همین ابابیل‌ها که خیلی وحشتناک هستن، اگه یه جاهایی پرواز کنن که نباید پرواز می‌کردن، شکار میشن. خب حالا این ابابیل‌ها از کجا به دست مقاومت رسیده؟ مقاومت اعلام کرده پهپادهای ابابیل رو یگان مهندسی گردان‌های عزالدین قسام طراحی کرده و دارای مأموریت‌های مختلف جمع‌آوری اطلاعات و هجومیه. گردان عزالدین قسام طراحی کرده. تو همون غزه که همه جور محاصره است. یعنی مثلا پیش برادران مخلص سپاه پاسداران انقلاب اسلامی در داخل ایران طراحی و ساخته نشده. علاوه بر پهپادهای ابابیل، موشک‌های مقاومت هم صهیونیست‌ها رو غافلگیر کرده. نخست وزیر رژیم صهیونیستی برای اولین بار به نفوذ موشک‌های مقاومت به مناطق مختلف صهیونیست نشین و پایگاه‌های نظامی این رژیم اعتراف کرد. پس بالاخره اعتراف کرد. با این حساب وضع مقاومت باید خیلی خوب باشه، چون بیچاره کردن این اسرائیلو. اما از غزه خبر میرسه در ادامه تجاوزات صهیونیست‌ها باریکه غزه امروز بیش از 40 مرتبه هدف حملات هوایی صهیونیست‌ها قرار گرفته. مجموع این حملات تا عصر امروز 172 شهید و 1230 زخمی داشته که تعداد قابل توجهی از اونها رو زنان و کودکان تشکیل میدن. 172 نفر کشته و 1230 نفر زخمی نتیجه حملات هوایی اسرائیل بوده تا زمان تهیه این گزارش. بعد اون موقع حملات مقاومت با ابابیل و موشک‌های جدید و اینا به اسرائیل چه صدماتی زده؟ اما در جواب این وحشیگری‌های صهیونیست‌ها، گروه‌های مقاومت هم هر 10 دقیقه یک بار شهرهای صهیونیست نشین از جمله تل‌آویو، اشکول، اشدود، اسقلان و بئرالصبر رو هدف موشک‌هاشون قرار میدن. آهان، پس مقاومت هم 3-4 تا شهر اونا رو مورد هدف قرار دادن. آماری هم منتشر شده از تلفات این هدف قرار دادن ها. گروه‌های مقاومت امروز هم تصاویری از هدف قرار دادن خودروی جیپ نظامیای صهیونیست رو در شرق رفح منتشر کردند. در حملات موشکی دیشب گروه‌های مقاومت 13 صهیونیست زخمی شدند. همین؟ فقط 13 نفر زخمی شدن؟ یعنی مثلا همون جیپ هم که تو فیلم منفجر شد هیچ کس توش نبود؟ ضمن اینکه آمار تلفات هم همچنان سانسور میشه. آهان، سانسور میشه. بعد چرا سانسور میشه؟ یعنی تا الان اینجوری بوده که اگه یه نفر خونم از دماغش میومد اونجا در اثر حملات تروریست‌ها 100 بار تو مطبوعات مختلف جهان راجعش صحبت میشده. نه عزیز من، اونا اینجور چیزا رو سانسور نمیکنن، مخصوصا وقتی مسببش حماس یا همون تروریست‌ها باشن. اصل ماجرا یه چیز دیگه است. همزمان نخست وزیر این رژیم تلاش میکنه طولانی شدن جنگ غزه رو به نوعی توجیه کنه. مأموریت ما بازگرداندن آرامش و امنیت پایدار به مردم اسرائیل با کاستن جدی توانایی‌های حماس و سایر گروه‌ها در غزه است. مأموریت ما تا حصول نتیجه و دستیابی به هدف ادامه خواهد یافت. متوجه شدین؟ مأموریت دارن. البته برای انجام این مأموریت فقط 3 میلیارد و 400 میلیون دلار ناقابل از آمریکا هر سال کمک میگیرن. اونم کمک بلاعوض. و در این پروسه کمک 3 میلیارد و 400 میلیون دلاری به صورت نظامی
یک آدم‌هایی به صورت دلاری یک پول‌هایی به جیبشون ریخته میشه هر ساله. تازه این فقط بخشی از هزینه‌های ارتش اسرائیل برای مبارزه با حماس هست. بقیه هزینه‌ها که شاید 10 برابر این رقم 3 میلیارد و 400 میلیون دلار باشه، از جیب مردم اسرائیل به صورت مالیات در میاد که تو اونم پوله. حالا شما فرض کنید حماس شرارت نکنه، این موشک‌های الکی رو که یک جیپ رو هم نمیتونه منهدم کنه شلیک نکنه و به جای این حماس هم مثل جنبش فتح در تلاش برای برقراری صلح باشه یا اصلا حماسی وجود نداشته باشه. بعد اون موقع چی میشه؟ دیگه ایشون و امثال ایشون مأموریتی اونجا ندارن و کمک‌های آمریکا هم یواش یواش قطع میشه و هزینه‌های ارتش اسرائیل هم میاد پایین. بعد اون موقع دیگه پولی به جیب اون آدما ریخته نمیشه و مسیرش قطع میشه. به همین دلیل حماس باید وجود داشته باشه، شرارت کنه تا پول به جیب اون عده ریخته بشه. حالا این وسط یه عده‌ای که بیشتر فلسطینی هستن کشته میشن. برای اینکه صدای اون عده‌ای هم که دارن کشته میشن در نیاد، بهشون میگن شما دارین مقاومت میکنین. این بهای مقاومته. همینه، مقاومت و استقامت یه دردسرایی داره، باید تحمل کرد. من به این فلسطینی ها میگم شما در مقابل آمریکا ایستاده اید، در مقابل اسرائیل ایستاده اید، در مقابل انگلستان ایستاده اید. انتظار نداشته باشید که دیگه سالم جون به در ببرید. همینه، هر چیزی در مقابل ظلم ایستاد عواقب اینجوری داره، اما عاقبت با شماست. بله همینه. اگر شما اینجا دارین به خاطر محاصره اقتصادی در بدترین شرایط زندگی میکنین، تازه بمب میریزن سرتون، خونتون از دست میدین، فرزندانتون از دست میدین، پدر مادرتون از دست میدین و کلا خانواده‌تون از دست میدین، عوضش عاقبت با شماست. یعنی مثلا یا اون دنیا یا 100 سال دیگه که هیچ کدوممون زنده نیستیم. همین منطق البته در ابعاد بزرگتر در مورد مردم ایران هم به کار گرفته میشه. امروز نبرد جمهوری اسلامی با استکبار که با انقلاب آغاز شد و همچنان با قوت ادامه دارد، همون نبرد پیغمبران با تواقیت زمان با شیاطین انس و جنه. بله، یعنی اینا پیغمبران زمان هستند و استکبار جهانی و فتنه و روزنامه‌نگاران منتقد و فعالین مدنی منتقد و وکلای همه اونا و کلا هر کس دیگه‌ای که به آقا یا پیغمبران زمان انتقاد داشته باشه جزء تواقیت انس هستند. تواقیت جن هم مسئول تمام ناکارآمدی‌های نظام مقدس هستند، مثل گم شدن 600 میلیارد دلار از درآمد کشور ظرف 8 سال. همه اینا در نبرد با ما هستند. این قطعاً بلوفه، این قطعاً خالی بندی است. اما در روز دوشنبه 16 تیر ماه قبل از سخنرانی آقای بزرگ در دیدار با مسئولین، رئیس جمهور منتخب سخنرانی راندند. اگر خرداد پارسال تورم نقطه به نقطه 45% بود، در خرداد امسال به 14.6 رسیده است. خرداد پارسال تورم 45% بوده؟ میشه یه مثال بزنین؟ افزایش قیمت مواد خوراکی و آشامیدنی در 12 ماه منتهی به اردیبهشت پارسال، یعنی سال 92، افزایش قیمت 51% بوده و امسال یعنی سال 93 12 ماهه منتهی به اردیبهشت 93 فقط 6% بوده. اوه در مورد مواد خوراکی و آشامیدنی تورم 51% بوده؟ تازه در این موارد ما تحریم نبودیم. میدانید که کشور 2 سال پیاپی در مجموع کاهش 10% تولید ملی را تجربه کرد. در تاریخ کشور ما رکود این چنینی در 2 سال پیاپی ما سراغ نداریم. 10% رکود در 2 سال پیاپی که در تاریخ ایران بی سابقه بوده. یعنی مثلا در زمان احمدشاه قاجار هم چنین رکودی ما نداشتیم در 2 سال پیاپی. بعد نیست که سری بزنیم به سخنرانی رئیس جمهور قبلی در همین مراسم پارسال، یعنی در پایان همون 2 سال
ببینیم ایشون در حضور رهبر مسلمانان جهان وضعیت همین کشور رو چگونه ترسیم کردن. مشاهده خواهد شد که عملکرد و دستاوردها بسیار برجسته و در تمامی موارد چشمگیر و بهتر از ادوار مشابه قبل است. سرعت رشد ما، یعنی کاهش فاصله ما با اونایی که خیلی بالا هستن، سرعت بسیار بالایی است. دومیم در دنیا. افزایش 7 برابری، افزایش 12 برابری، افزایش 8 برابری، افزایش 7.3 برابری، افزایش 3 برابری در میکروالکترونیک، در بیوتکنولوژی، در نانوتکنولوژی. تعداد انجمن‌های علمی 1.8 برابر، پارک‌های علم و فناوری، نشریات علمی پژوهشی، مراکز رشد، 4,482,000 نفر، 1,200,000 اشتغال پایدار، 34,420 میلیارد تومان، 2/3 درآمد صادرات نفت خام، 8% عمرانی استان‌ها، 8.81 برابر. حالا 2 دهک رو میگیریم. علاوه بر اینها 10 عنوان کار دیگه انجام شد. تازه 10 کار دیگه هم شده که ایشون وقت نکردن توضیح بدن. حالا ببینیم رهبر مسلمانان جهان در اون زمان نسبت به این دروغ‌های علنی رئیس جمهور قبلی چه واکنشی نشون دادن. از جناب آقای رئیس جمهور هم تشکر می‌کنیم به خاطر این گزارش مبسوط و مشروحی که بیان کردن. تشکر کردند از گزارش مبسوط و مشروع رئیس جمهور. یعنی یک کلمه هم نگفتن که تو روز روشن این دروغا چی بود گفتی. و احتمالاً به همین دلیل هم بود که از اون گزارش این یکی رئیس جمهور زیاد خوششون نیامد. البته نسبت به دولت‌های گذشته نقد باید به صورت کارشناسی انجام بگیرد. بهتر اینه نقد در منبرهای عمومی خیلی مصلحت نیست. خیلی مصلحت نیست. میدونی چرا خیلی مصلحت نیست؟ که به نظر آقای رئیس جمهور به نظر بنده نزدیکتر است. آقای بزرگ که نظرشون به نظر رئیس جمهور قبلی نزدیکتر بود، در ابتدای این سخنرانی یک سخنرانی هم راجع به شیطان فرمودن که شنیدن اونها خالی از لطف نیست. یکی از کارهای شیطان ترسوندن است. الشیطان یعدکم الفقر، شما را از فقر میترساند. بنابر یک احتمال در معنای این آیه شریفه ترس از فقر کار شیطانه. یعنی اگر با جیب خالی روانه خونه‌ای بودین که همه اهالیش گرسنن و شما میترسین که نتونین اونها رو سیر بکنین، و اگر لباسهای بچه‌تون پاره شده و شما پول ندارین براش لباس نو بخرین و میترسین که سرما بخوره، و اگر همسرتون روی تخت بیمارستان هست و شما پول مداوای اونو ندارین و میترسین که از دستتون بره، یعنی اینکه شیطان به شما غلبه کرده. از سوی دیگر وعده میدهد شیطان، این تهدید بود، از طرف دیگر تطمیع است. وعده میدهد، آرزوها رو در دل اونها بیدار میکند، زنده میکند. یک آینده رنگی و دروغین و خیالی مثل سراب در مقابل چشم مؤمنین به خود میگذارد. بله، از سوی دیگر شیطان وعده میدهد، هی میگوید صبر کنید، وضع بهتر میشود، ما در حال پیشرفت هستیم، تحمل کنید، مقاومت کنید. یک آینده رنگین و خیالی مثل سراب. از یک طرف تهدید، از یک طرف تطمیع، مثل آمریکا. پس شما هم از آمریکا یاد گرفتین؟ تطمیع فقط تطمیع شخصی نیست، تطمیع‌های کلی. چنین میکنیم، چنان میکنیم، بعدم نمیکنن، دروغ میگن. کار شیطان اینه. خلاصه آقای بزرگ با این منطق آمریکا رو گذاشت جای شیطان و نظام مقدس رو گذاشت جای پیغمبران و بعد شروع کرد به توضیح دادن روش‌های شیطان در تهدید و تطمیع پیغمبران. 2 عامل تنها در اختیار جبهه استکبار بوده است و هست. 2 عامل مادی، یکی تهدید نظامی، یکی تحریم.
تنها 2 تا کار میتوانه بکنه، یکی تهدید نظامی که میکنه مرتب، یکی هم تحریم. این 2 تا هم علاج دارد. علاجش چی هست اون موقع؟ مثلا تحریم رو چیکار میکنید؟ تحریم را با مجاهدت در باب اقتصاد مقاومتی بایستی خنثی کرد. آهان، بایستی خنثی کرد با مجاهدت در باب اقتصاد مقاومتی. اینی که 35 ساله که نظام مقدس وقت داشته تا در این باب مجاهدت بکنه و نکرده و هنوز ما یکی از بزرگترین وارد کنندگان گندم در جهان هستیم و هنوز وارد کننده بزرگ شکر هستیم و هنوز وارد کننده غذای دام و طیور هستیم، مهم نیست. مهم هم نیستش که همین الان این تحریم ها اثرگذار هستن و مردم در اثر اونها دارن زجر میکشن. مهم اینه که بایستی خنثی کرد. خب این از تحریم ها. تهدید نظامی چی؟ تهدید نظامی رو امروز در دنیا کمتر کسی است که جدی بگیرد. کمتر کسی است که جدی بگیرد؟ اینو واقعا جدی گفتین؟ پس چرا وقتی آمریکا قرار شد به رفیق شفیقتون بشار اسد حمله نظامی بکنه همتون به دست و پا افتادین؟ با چین و روسیه آمریکا رو دوره کردین که اونو از حمله نظامی به سوریه منصرف کنین. بشار اسد هم دیگه جرئت نکرد از سلاح شیمیایی استفاده کنه. اینا یعنی که تهدید نظامی جدی گرفته می شود، فقط بستگی به نوع تهدیدش داره. حالا آمریکایی‌ها میگن ایرانی‌ها جدی نمیگیرن. ما فقط نیستیم که جدی نمیگیریم، در دنیا خیلی‌ها هستن که این تهدید رو جدی نمیگیرن. بله، در دنیا خیلی‌ها بودن که جدی نمیگرفتن، مثل صدام حسین، معمر قذافی، دیکتاتور یوگسلاوی و یه 2 جین دیگه از دیکتاتورایی که به وسیله حمله نظامی حکومتشون برانداخته شد. خلاصه آقای خامنه‌ای، من به شما توصیه میکنم که این تهدیدها رو جدی بگیرید، چون همیشه اول تحریم میکنن و اگر در اثر تحریم اون حکومت‌ها رفتارشون رو تغییر ندادن، بعد تهدید نظامی میکنن و بعد هم حمله نظامی میکنن. نگاه با اوضاع سیاسی جهان و منطقه نشون میده که ما در مقطع حساسی هستیم. به معنای واقعی کلمه امروز یه پیچ تاریخی است. با وجود فائق آمدن بر تحریم ها و جدی نبودن تهدیدها، من فکر کردم وضعمون خوبه دیگه. بازم ما در یک پیچ تاریخی قرار گرفتیم. اصلا در این نظام مقدس تو این 35 سال مثل اینکه ما توی میدون هستیم، همش در پیچیم. تا میتوانید فرصت هست کار کنید. فرصت ها محدود است. ما اشخاص رو به زوالی هستیم. چی شما چه جور اشخاصی هستین؟ ما اشخاص رو به زوالی هستیم. اما موضوع دیگه ای که خیلی مهمه و این روزا یه جورایی بحث روز به حساب میاد، همانا بحث شیرین مذاکرات اتمی است که الان در دور آخر خودش قرار داره. یعنی یا به نتیجه میرسیم یا گزینه‌های روی میز. بله، این مذاکرات داشت به نتایجی میرسید تا اینکه یه دفعه آقای بزرگ در همون سخنرانی اومدن یک صحبت‌هایی راجع به حقوق هسته‌ای ما کردن. طرف مقابل به مرگ گرفته که به تب راضی بشیم. هدف اونها این است که جمهوری اسلامی رو در باب ظرفیت غنیسازی مثلا، حالا که یکی از مسائل، به 10,000 سو راضی کنن. مسئولین ما میگن ما به 190,000 سو احتیاج داریم. ممکنه این نیاز مال امسال و 5 سال دیگه 2 سال دیگه نباشه، اما این نیاز قطعی کشور است. طبق معمول ایشون که همه چی میدونن و در همه امور صاحب نظر هستن، نظر دادن. اما این نظر دادن پیامدهایی در بر داشت. مهمترین خبر امروز از وین ورود وزرای خارجه به این هتل و البته دیدار جان کری و محمد جواد ظریف بود. جان کری در مقابل هتل کوبورگ از شکاف‌های بسیار عمیق خبر داد و البته اظهار امیدواری کرد بتوان از طریق گفتگو آنها را حل کرد و به پیشرفت دست یافت. بعد اون موقع این شکاف‌های عمیق که تا 2 هفته پیش نبود و باعث اختلاف شده، در چه مواردی به وجود اومده؟ برخی پرانتزها یا همان موارد اختلافی ایران و 5+1 این هاست: میزان غنیسازی، تعداد سانتریفیوژ ها و رفع کامل تحریم ها. یعنی تقریبا همونایی که آقای بزرگ راجبش نظر داده بودن. زمزمه های مبنی بر احتمال تمدید توافقنامه ژنو شنیده می شود، گرچه هیچ کدام از طرفین با روی گشاده از آن استقبال نکرده اند. یعنی ممکنه این مذاکرات به نتیجه نرسه به خاطر اظهار نظر تخصصی آقا. همه دنیا امروز متوجه است که شکست مذاکرات
بر دوش زیاده خواهان است. همه دنیا دیگه اینو میدونن که شکست مذاکرات بر دوش اون کسانیه که 190,000 سو میخوان. زیاد میخوان دیگه، کمتر بخوان تا بشه، وگرنه تهدید و گزینه‌های روی میز. اما این سخنرانی آقا یه نکته جالب دیگه ای هم داشت و اون قیافه آقای رفسنجانی در طول این سخنرانی بود. نگذارید لحظه‌ای بیکار بگذرد. یه مسئله رو از ما قبول بفرما. خب همینه دیگه آقای رفسنجانی، وقتی از خودت خاطره در میاری راجع به امام راحل، بعد اون موقع از اول تا آخر این مجلس هم باید اینجوری بشینی. هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم از تماشای این برنامه راضی بوده باشید. اگر این برنامه را مفید یافتید، در اشتراک گذاری هم با دیگر دوستانتان جداً کوشا باشید، مخصوصا در فیسبوک. با تشکر از تلویزیون اندیشه که زحمت پخش این برنامه رو میکشند و با تشکر از همه شما بینندگان. تا دیداری دیگر، شب و روزتون خوش و شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.